با بنیاد انشاءات نوی تعییناتشان گوناگون و زیاد شدن شماره مشتریان سال از سال طلبات به استفاده نیروی برق بیشتر می‌گردد. با این مقصد حکومت جمهوری تاجیکستان رسیدن به استقلالیت انرژتیکی را یکی از هدف‌های مهم استراتژی اعلام نموده، جهت تجدید و از نوسازی انشاءات ساحه در این سمت کارهای مشخص را انجام می‌دهند. با مقصد در دایره طلبات قانونگذاری پیشگیری نمودن استفاده غیرقانونی نیروی برق و کم کردن تلفات به کدکس جنایتی و کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان تغییرات وارد کرده شد که در اساس آن برای استفاده نادرست برق و گرمی منبعد شخصان واقعی و حقوقی و صاحبان کارگاه و کارخانه‌ها به مبلغ 1500 تا 22500 سومانی جریمه مقرر شده است. برای شرح و توضیح تغییر و علاوه‌های به کدکس جنایتی و کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان وارد گردیده، با ابتکار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، پروکراتوره، شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و مسئولین ساحه در جماعت دهاتی غله‌آباد ناحیه خراسان با ساکنان ملاقات دایر گردید. در این همایش تاکید شد که طبق ماده 382 کدکس مذکور برای استفاده قوه برق به پیوستگونی به تجهیزات حسابی برقی، خودسرانه پیوست شدن به شبکه‌ها و دستگاه‌های تامینات برق، استفاده قوه برق و گرمی به اسباب‌های ضروری نظارتی و به حسابگیری یا به شرطنامه با تشکیلات‌های تامینات قوه برق و گرمی، کندن و شکستن پلمبه‌های مقرر شده اسباب‌های اندازه‌گیری، از بیرون دخالت نمودن به تجهیزات حسابی برقی، تغییر دادن نشانداد با مقصد نسپاریدن مبلغ قوه برق جریمه تطبیق می شود. از جمله شهروندان عادی از 1500 تا 2250 سومانی برابر، 20 تا 30 نشان دهنده برای حساب ها، شخصان منصبدار از 2250 تا 3750 سومانی یا از 30 تا 50 نشان دهنده برای حساب ها، راهبران کارگاه و کارخانه و تشکیلات ها از 15000 تا 22500 سومانی که از 200 تا 300 نشان دهنده برای حساب ها را تشکیل می دهد جریمه پیش بینی شده است. راهبریت پروکراتوره ناحیه در برآمد خود ابراز داشتند که در اساس این طلبات قانونگذاری منبعد شخصانی که قاعده های استفاده نیروی برق را ویران و از پرداخت پول آن سرکشی میکنند از 27000 تا 90000 سومانی جریمه و یا از 3 تا 10 سال از آزادی محروم کرده می شوند. در همایش امروزه مسئولین شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ناحیه خراسان ذکر نمودند که از حساب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی، متخصصان ساحه و گروه کاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی در هر یک دهات سنجش ها گذرانیده شده، شخصانی که به چنین قاعده ویرانکنی ها راه میدهند نسبتشان چاره های قطعی اندیشیده می شود. به این خاطر در فرجام چاره‌بینی به ساکنان گفته شد که در مسئله صرفه‌کارانه استفاده بردن و پرداخت مبلغ برق مسئولیت بلند شهروندی احساس نمایند. مورد ذکر است که طبق نقشه چاره‌بینی راهبریت ناحیه و مقامات حفظ حقوق، چنین کارهای ترغیباتی در دیگر جماعت‌های دهاتی ناحیه با اشتراک دایره زیادی ساکنان تشکیل و گذرانیده می شود.